این ارور داره رفقای موبایلی رو واقعا اذیت میکنه. یعنی من دیدم رفقا بهم پیام میدن میگن بابا مردیم دیگه. حالا این مؤدبانش بود و کلی کلافه میشن وقتی این ارور رو میبینن. این ارور چیه و چه راهکارهایی داره؟ من 3 تا راهکار میخوام بهت بگم تو این ویدیو. دقیق گوش بده دیگه. گوش بده و سوال نکن. ببینم بعد از این ویدیو بیای سوال کنی بلاکت میکنم. خیلی جدی دارم در مورد این صحبت میکنم چون کلی تحقیق کردم و میدونم که الان قراره چه راهکارهایی رو بهت ارائه بدم و قطعا مشکلت با این راهکارها حل میشه. پس دیگه جای سوالی نمیمونه. بریم شروع کنیم. خب اولین مرحله اینه که شما گوگل و گوگل کرومتون رو کلیر کش کنید، یعنی حافظه پنهانشون رو پاک کنید. حافظه‌ای که شما نمیبینید. این جمله خیابانی بود بیخیال. روی اینفوی اپ که بزنید، اپو که بگیرین روی اینفوش که بزنید وارد بخش حافظه بشین. در فارسی هم میگم اما خب شما تصویر رو به صورت انگلیسی میبینید و از این قسمت کلیر دیتا یا پاک کردن حافظه روی کلیر کش یا حافظه پنهان، پاک کردن حافظه پنهان کلیک کنید تا بتونیم حافظه پنهان اون برنامه رو پاک کنیم. این برای باقی برنامه هم یکسانه دیگه. حالا بریم روی گوگل هم توضیح میدم. این کروم بود. گوگل هم میگیرم اینفو اپ اینفو بکس گفتیم و روی کلیر دیتا که میزنی 2 تا گزینه میاد، کلیر آل دیتا، کلیر کش. روی کلیر کش میزنی و کشش پاک میشه، حافظه پنهانش پاک میشه و تمام. این از مرحله اول. مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی اینه که بیای این متنی که واسط میفرستم و کپی کنی. اگر از اینجا بازش میکنه اون ارور رو میبینی، کپیش کن بیارش توی تلگرام جای پیستش کن و از اینجا لینک رو باز کن. خیلی راحت. ممکنه با این راه حل مشکلت حل بشه و دیگه نیاز به راه حل‌های دیگه نباشه. خیلی راحت میای متن رو کپی میکنی، میندازی توی تلگرام جایی و روشون کلیک میکنی، روی لینک‌ها کلیک میکنی و مطمئنم با این شرایط میتونه مشکلت حل بشه. اما اگر حل نشد، راه حل طلایی رو گذاشتم آخر ویدیو. راه حل بعدی اینه که بریم لینک‌ها رو توی مرورگر دیگه وا کنیم. میریم توی گوگل پلی سرچ میکنیم براوزر، یعنی مرورگر، و یه مرورگر دیگه‌ای به جز گوگل و گوگل کروم پیدا میکنیم. چون که توی پیام اون ارور نوشته که نوشن با گوگل مشکل داره یا چه میدونم گوگل با نوشن مشکل داره، یه همچین چیزی. و خب قطعا از ترجمه کردن متن ارور هم میشه فهمید که دقیقاً چه راه حلی رو باید اجرا کنیم و بریم یه مرورگر دیگه ای رو پیدا کنیم. پس این هم میتونه راه حل خیلی خوبی باشه و راه حلیه که همه باهاش جواب گرفتن. نصبش که کردی و اولین چیزی که ازت میخواد اینه که مرورگر پیشفرض تو انتخاب کن. میخوای وقتی روی لینک کلیک میکنی کدوم باشه؟ کروم، فایرفاکس، کدوم؟ مثلا روی فایرفاکس حالا اینا رو کاری نداریم. مثلا ما میخوایم لینک رو کپی کنیم و توی قسمت سرچش پیست کنیم. لینکی که کپی کردم و توی این قسمت سرچ پیست میکنم و واسم بالا میاد تمپلیت بدون اینکه اروری چیزی دریافت کنم. خیلی راحت واسم میاد بالا بدون اینکه بگه گوگل با نوشن مشکل داره چه میدونم اینا. چون دیگه مرورگرمون فرق میکنه و مرورگرمون یه چیز دیگه است. خیلی راحت بریم و ادامه مراحل رو انجام بدین دیگه ارور حل شد و تمام. یه لایک بده به این ویدیو، سابم کن و واسم کامنت بذار آیا مشکل دیگه ای داری تا با هم تعامل داشته باشیم و با هم در ارتباط باشیم. خلاصه خیلی دوستتون دارم. فعلا.